پروردگارا جوانان ما را مشمول لطف و رحمت و هدایت خود قرار بده. قدمهای آنها را در صراط مستقیم حق ثابت بدار. پروردگارا به محمد و آل محمد ایران اسلامی را روز به روز سربلندتر بفرما. روح مطهر امام بزرگوار را که این راه را بر روی ما گشود با ارواح اولیاء خودت محشور بفرما. پروردگارا قلب مقدس ولی عصر را از ما راضی و خوشنود کن. دعای اون بزرگوار را شامل حال ما بفرما. پروردگارا هدایت معنوی و غیبی اون بزرگوار را شامل حال ما بفرما. ما را از یاران اون بزرگوار قرار بده و تعجیل در فرجش بفرما.